لا إله إلا الله وأنت سبحانك إني كنت من الظالمين. یا الله تو رحمت کن. یا الله ما پناه بردیم به نام تو. یا الله ما در سر درخت بالا شدیم. یا الله تو ما را قد کعبه اهل اسلام نجات بده. یا الله خوشی را آورداشت. یا الله تو رحمت سر کل افغانستان کنی. یا الله یا الله تو رحمت کن. یا الله مردم در بدر شد. یا الله تو خودت مکمل کارت. یا الله رحمت زیادتر از خردت. یا الله یک نفر کار میکند مخلوقات غرق میکنی بخاطر یک نفر. یا الله رحمت سر مردم کن. یا الله خوشی را زر روی کردی. یا الله ما در تنهای درختا خود درستیم تو ما را نجات بدی. یا الله خوشی را در بدر شد. یا الله تفلکا و مردا و کلگی زیر آب شد. یا الله کل غرق در بدر شد. یا الله یا الله از بالا سلا رئیس ما تقریبا در قلعه هستیم. از رود بالا شو طرف قلعه ما را کلگی را سیل برداشته. یا الله پاک تو رحمت کنی. یا الله یا الله نجات. یا الله لا اله الا الله وانت سبحانك ان كنت من الظالمين. لا اله الا الله وانت سبحانك ان كنت من الظالمين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله.